هرچه دلها با مقوله مهدویت آشنا بشود و انس پیدا کند و حضور اون بزرگوار برای ما مردمی که در دوران غیبت هستیم محسوستر بشود و بیشتر حس کنیم و رابطه بیشتر داشته باشیم، این برای دنیای ما و برای پیشرفت ما به سمت اون اهداف بهتر خواهد بود. این توسلاتی که در زیارات مختلف وجود دارد که بعضی از اینا اسانید خوبی هم دارد، اینها بسیار با ارزش است و توسل، توجه، انس با اون بزرگوار از دور، این انس به معنای این نیستش که حالا کسی ادعا کنه که من خدمت حضرت میرسم یا صدای، ابدا اینجور نیست. این غالب آنچه که در این زمینه گفته میشه ادعاهایی است که یا دروغه یا طرف دروغ هم نمیگه، تصور میکنه، تخیل میکنه. دیدیم کسانی رو ما آدمای دروغگویی نبودن اما خیال میکردن، تخیل میکردن، تخیلات خودشون رو به عنوان واقعیت برای این و اون نقل میکردن. نبایستی تسلیم اینها شد. راه درست، راه منطقی اون توسل از دور است. توسلی است که امام اون رو از ما میشنود، انشاءالله میپذیرد، ولو اینکه ما با مخاطب خودمون از دور داریم حرف میزنیم، اشکالی نداره. خدای متعال سلام دهندگان و پیام دهندگان رو به اون بزرگوار میرسانه. این توسلات، این انس معنوی بسیار خوب و لازمه. امیدواریم انشاءالله خداوند متعال ظهور اون حضرت رو هرچه نزدیکتر کند، ما رو جزو یاران اون بزرگوار هم در غیبتش هم در حضورش قرار بدهد و انشاءالله ما رو جزو مجاهدان در کنار اون بزرگوار و شهید شدگان در رکاب اون بزرگوار قرار بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا مرکز مقاومت است.